این جماعت که همون طالبان در بین جماعت عمریه به لباس اهل سیاست وارد شدن، در جماعت شیعه از اون 1000 مرتبه شیطانتر و زرنگتر و دجالتر این جماعت دجالی ظاهر شدن. سیاست نظام خودش اینه بینندگان عزیز، به خاطر اینکه اینها انسان‌های گمراهی هستند، فاسد العقیده، منحرف هستند و حتی شواهدی موجوده که اینا اصلا دشمن اهل بیت علیهم السلام هستند. خامنه ای و اون در رده‌های بالا اینها دوستان عزیز بیننده به خاطر این، یک مقدارش به خاطر گمراه بودن، فاسد العقیده اینها، یک مقدار اینم به خاطر که اینا ابوبکر عمر را دوست دارن. خامنه ای به خاطر اینکه در دل اون میل به ابوبکر عمر موجود، ناصبی این مگو. به این خاطر بینندگان عزیز اینها منع میکنن شیعیان را شما لعنت نکنید، شما لعنت، و الا شما به من بگید کسی که در خانه خود مجلس خصوصی داره ابوبکر عمر را لعنت بکنه اونجا که تقیه